خونه رو گذاشته بود برای فروش و هر کسی که برای بازدید خونه می اومد عوض اینکه توجه کنه به سر و وضع خونه و این چیزها هی میپرسید آقا چقدر شما کتاب دارید؟ همه این کتابا رو خوندین؟ و من چقدر بدم میاد از این سوال. امروز میخوایم یکم درباره انباشتگی کتاب صحبت کنیم و کتاب‌هایی که اخیراً خریدم یا هدیه گرفتم و به هر حال به دستم رسیده. من مصطفی فرهنگی هستم، اینجا کانال فرهنگیه و بذارید بلافاصله بریم سراغ کتاب‌هایی که اخیراً به دستم رسیده یا خریدم. اولیش شکسپیر شرکاست. شکسپیر شرکا رو احتمالاً میدونید، یک کتاب فروشی خیلی معروفه در پاریس فرانسه و دلیل معروف بودنش هم این بوده که پاتوق خیلی از نویسنده ها و هنرمندا بوده. صاحب این کتاب فروشی یا راه انداز این کتاب فروشی خانومی بوده به اسم سیلویا بیچ و خاطراتش رو درباره این کتاب فروشی در این کتاب منتشر کرده. طرح رو جلدش هم خیلی جذابه، به نظر میاد که جیمز جویسه که جلوی مغازه واسطاده و خب طبیعتا هنوز نخوندم ولی مطمئنم که خیلی کتاب جذابی خواهد بود. و من یه چیز خیلی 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 جذاب برای خودم فهمیدم، اونم اینه که روز و ماه تأسیس کتاب فروشی شکسپیر و شرکا دقیقاً مصادف با روز تولدم و من از این بابت یه حس یه جوری دارم، خیلی باحاله به نظرم. به هر حال نمیدونم که این کتاب رو میخونم ولی حالا هر وقت خوندم حتما براش ویدیو هم خواهم ساخت. کتاب بعدی که فکر نمی کنم در حال حاضر شما بتونید پیداش کنید یا اگر پیدا کنید دست دومه یا باید برید سراغ این نایاب فروشی ها، کتابی است از سید علی صالحی. سید علی صالحی رو ما هممون در جایگاه شاعر میشناسیم، اما این کتابش شعر نیست، منشور شعر حکمت، یه جور نگرش به مسئله شعر و حالا به گفته خودش شعر حکمت. چند ورقی از این خوندم و به نظرم خیلی جذاب اومد. کتاب یک بار در زمستان 1395 منتشر شده و تا اونجایی که میدونم دیگه چاپ نشد. به نظرم خیلی کتاب جذابی میاد. حالا امیدوارم که اینم اگر خوندم براتون معرفی کنم. و دوتا کتاب بعدی از یک نویسنده است. این نویسنده کسی نیست جز آلبرتو مانگوئل. خیلی آدم عجیب و جذابیه، از اون کتاب بازای حرفه‌ای. شنیدم که یه نسبتی یا یک معاشرتی هم با بورخس داشته. اگر اشتباه نکنم همون کسی بوده که برای بورخس کتاب میخونده زمانی که نابینا بود. اینو با اطمینان نمیگم ولی یه همچین چیزی توی ذهنمه. کتاب اولی که از این نویسنده خریدم، ببخشید این کتاب رو هدیه گرفتم. اینو چند ماه پیش یک دوست عزیزی به مناسبت تولدم بهم داد و اسمش هست تصویرخوانی و درباره هنرهایی است که قراره چشم ما رو بنوازه. یک زیر عنوانی داره تصویرخوانی، وقتی به یک اثر هنری نگاه میکنیم به چه میاندیشیم. این کتاب رو نشر ماهی منتشر کرده و اینم به هر حال کتابی است که در حوزه هنر، عکاسی و نقاشی فکر کنم به ویژه میتونه کتاب موثری باشه. تعریف این کتاب رو هم خیلی زیاد شنیدم. کتاب بعدی که باز از همین نویسنده یعنی آلبرتو مانگوئل هست، اسمش هست تاریخ کتابخوانی و همونطوری که متوجه میشید هنوز تلفن روش هم نکندم. مدت‌ها دنبال این کتاب بودم. بذارید یه تیکه از این کتاب براتون بخونم. این کتابی که پیش روی من باز شده نه تنها تاریخ کتابخوانی بلکه تاریخ خوانندگان دیگر هم هست. افرادی که در طی قرون خواندن کتاب‌های خاصی را بر کتاب‌های دیگری ترجیح دادند. در موارد معدودی داوری پیشینیان خود را پذیرفتند، اما در مواقع دیگر عناوین فراموش شده قدیمی را نجات دادند یا کتاب‌های منتخبی از معاصران خیش را در قفسه‌های کتاب خود جا دادند. این قصه کامیابی کوچک و رنج‌های پنهان آنان و شیوه سپری شدن تمام آنهاست.
نحوه وقوع این رخدادها با دقت تمام در این کتاب آمده است. در قالب زندگی روزانه چند آدم عادی که اینجا و آنجا در خاطرات خانوادگی، تاریخ روستاها و شرح زندگی در مناطق دوردست در سالها قبل درج شده است. این کتاب خیلی خیلی احتمالاً جذاب خواهد بود برای کسایی که عشق کتابن یا کرم کتابن. من یه دوستی دارم، حسام، این کتابو یه جوری داشت ازش تعریف میکرد که واقعا نتونستم مقاومت کنم و این کتاب رو نخرم. مدت‌های طولانی هم صبر کردم که یه پول و پله‌ای دستم برسه بتونم این کتاب رو بخرم. وقتی که من خریدم چاپ سومش 496,000 تومان بود. این کتاب هم از اون کتابای جذابه. یه جایی من یه بار این کتاب رو توی کتاب فروشی دیدم، ورقش میزدم، یه تیکه‌ای داشت که حالا محتواش این بود. خیلی ها میگن که آقا مثلا این کتابا رو خوندی یا این همه کتاب که داری میخوای چی کار کنی؟ بعد یه چیز خیلی جذابی میگه که ببینید خیلی کتابا هست که خوندم و احتمالاً نمیخوام دوباره بخونمشون. خیلی کتابا هم هست که خوندم و دلم بخواد حداقل یه بار دیگه بخونمشون. و در این مسیر یه عالمه کتاب دیگه هم هست که اصلا مانع میشه بخوام خیلی از کتاب‌ها رو دوباره خوانی کنم. اون وقت این سوال پیش میاد که خب پس این همه کتابو میخوای چی کار؟ یه جواب خیلی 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 باحال میده. آقا دوست دارم کتاب داشته باشم. چه اشکالی داره؟ حتی اگر نخونم، حتی اگر عمرم کفاف نده که بتونم بعض از این کتاب‌ها رو حتی ورق بزنم. خلاصه اگه میبینید دور براتون کسایی هستن که کتاب دوست دارن، بذارید با این دوست داشتنشون حال کنن دیگه. با این کتاب دوستیشون لذت ببرن و حال کنن. گیر ندید. کتاب دلخوشی ما و دلبستگی ماست. امیدوارم که شما هم دلخوشی و دلبستگی های خودتون رو داشته باشید و پیداش کنید. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه من بودی. دلگرمم میکنی اگر این ویدیو رو لایک کنی. اگر کانال ما رو سابسکرایب نکردی حتما این کار رو بکن. زنگوله کنارش رو هم روشن کن که هر وقت ما ویدیوی تازه منتشر کردیم شما در جریان انتشار قرار بگیرید. اگر هم میخوای یه لطف مضاعف در حق من بکنی، این ویدیو و یا ویدیوهای دیگه کانال فرهنگی رو با دوستانت به اشتراک بگذار. شما برای من بنویسید که آیا کتاب باز هستید یا نیستید. چه کتاب باز هستید چه نیستید؟ به نظرتون به کیا میگن کتاب باز؟ اینو برای من لطفاً کامنت کنید. کتاب باز از نظر شما کیه؟ بریم سراغ کتاب بعدی که چند وقت پیش خریدم، بتهوون بی پرده، و باز میبینید که هنوز تلفنش رو نکندم. بتهوون بی پرده اثر جان سوشه و ترجمه امیرمهدی حقیقت. حالا اگر منو بشناسید و یا حالا ویدیوها و صفحه اینستاگرامم رو دنبال کرده باشید میدونید که من یکی از مترجم‌های مورد اعتمادم امیرمهدی حقیقته. تا حالا ازش کتاب بد نخوندم. یه کتاب خوندم که سلیقم نبود، اما در ترجمه و در انتخاب به نظرم خیلی آدمه کار درستیه. خب طبیعتاً از اسم کتاب هم پیداست. این کتاب درباره زندگی بتهوونه، درباره موسیقی کلاسیکه و خب هنوز هم این کتاب رو نخوندم. این کتاب هم جزو کتاب‌هایی است که چند وقت اخیر خریدم. یه کتاب دیگه ای که باز هدیه گرفتم و خیلی دلم میخواست که واقعا این کتاب رو داشته باشم و خیلی به نظرم کتاب جذابیه. هم سر و ریختش خیلی جذابه و هم محتوای خیلی جذابی احتمالاً خواهد داشت. چون کتابو باز توی کتاب فروشی ورق زدم. کتابی است به اسم دیوان دیو. دیوان دیو خیلی به نظرم جلد خوشگلی در آورده، نشر چرخ. نوشته مهرک علی صابونچی. فرهنگ دیوان، پریان، جنیان، شیطانها، غولها و اژدهایان. این کتاب هم که نسبتاً کتاب حجیمی هم هست، خیلی تر و تمیز در واقع گردآوری شده و درباره شخصیت‌های منفی اساطیری و افسانه‌ای
که حالا در کتاب‌ها و در منظومه‌ها حضور داشتن و نقش آفرینی کردن. توی این کتاب بر اساس حروف الفبا شخصیت‌ها رو آورده، ویژگی‌هاشون رو گفته و اینکه توی چه منبعی و چه اثری این دیو یا این شیطان یا این پری یا این جن چه نقشی ایفا کرده، یه خلاصه داستانی ازش آورده. و چیزی که این اثر رو به نظر من شاخص میکنه اینه که برای گردآوری این کتاب سراغ منابع اصلی رفته آقای صابونچی و این یعنی که ما از منابع دست اول برای این کتاب بهره میبریم و خب این اعتبار این کتاب رو به نظرم خیلی زیاد میکنه. این چند تا کتاب یه بخشی از کتاب‌هایی بود که من این مدت یا خریدم یا هدیه گرفتم. یه کتاب دیگه هم هست، بذارید اونم نشونتون بدم چون اون خیلی دوست دارم. این کتاب خنده‌های خطرناک اثر استیون میلهاوزر. این کتاب هم یه مجموعه داستان از یک نویسنده آمریکایی. من قبلا از این نویسنده کتاب دستکش سفید و 7 داستان دیگر رو خوندم. خیلی زیاد اون کتاب رو دوست داشتم. هنوز فکر کنم دربارش ویدیویی نساختم، ولی اگر یه زمان این ویدیو رو ساختم لینکش رو این بالا میذارم. شدیداً بهتون پیشنهاد میکنم که از میلهاوزر یه کتاب بخونید، حالا چه رمان چه داستان کوتاه داره. ازش 6-7 تا کتاب منتشر شده و این تازه ترین کتابی است که ازش به فارسی برگردونده شده. کتابی است که نشر نی منتشر کرده. آقای مهنام نجفی هم مترجم این کتابه. مهنام آقاست دیگه ها؟ فکر کنم آقا باشه. خلاصه این هم باز جزء کتابای خیلی جذابی است که خیلی برای خوندنش ذوق دارم و احتمالاً یکم تو اولویت بالاتری قرار میگیره برای خوندن. یادآوری کنم یه بار دیگه لایک و سابسکرایب یادت نره. حالا یه چیزی هم بذارید بهتون بگم. آره ما احتمالاً نه حتما همه کتاب‌هایی که داریم رو نخوندیم. کتاب‌های زیادی داریم ولی خیلیاش سال‌هاست که توی کتابخونه است و تکون نخورده. بعضیاشون خاک خوردن و همیشه یه گوشه یه چشمی به من خواننده کتاب دارند که پس کی میخوای بیای سراغم. امیدوارم که انقدر عمرمون برکت داشته باشه و امیدوارم که یه کمی دغدغه هامون کمتر بشه، نگرانی هامون در زندگی کمتر بشه که بتونیم راحت تر بریم سراغ این کتاب ها و کتاب های بیشتری بخونیم و از زندگیمون به واسطه این کتاب ها بیشتر لذت ببریم و بیشتر بفهمیم. به هر حال هر کدوم از این کتاب ها یه حکمتی، یه چیزی برای ارائه دادن دارن و خدا کنه که قبل از این که بمیریم مقدار زیادی از این کتاب ها رو بتونیم خونده باشیم. گاهی وقتا دلم برای این کتاب ها تنگ میشه، کتابایی که روبرو من، نزدیک من، اما فرصت نمی کنم باهاشون معاشرت کنم. حالا همه کتاب من اینا نیستا. یه سری کتابام کنار تختم اینجوری چیتشو اومده بالا، یه سری کتابا توی کمد دیواری یا تو کارتونه، یه سری کتابا تو خونه پدریه. چیکار کنیم؟ ماییم و عشق کتاب. حالتون خوب باشه. تا بعد.